سلام و درود دوستان خوبم. امیدوارم هر جا هستید صحت و سلامت باشید. امروز می خواهم یک علیم آماده نمایم. علیمی که از خوردنش سیر نمی شوید، آنقدر مزه‌دار است. این حلیم بر روش علیم‌پزی مشهور شوربازار کابل جان تهیه می شود. دوستانی که نوش جان کردن حتما مزه‌اش را فراموش نکردن. واقعا خیلی مزه‌دار است. کمی زحمت دارد اما ارزش زحمت را دارد. در قدم اول 1 کیلو گندم پوستا را تقریباً 7-8 بار شستم. البته نیاز به پاک کردن نیست چون خیلی پاک و سوتره می باشد. تقریباً 220 گرم گوشت سرخی گوساله که بدون رگ و ریشه و همه قسم صاف و صفا باشد با آب تر میکنم و تقریباً 1 ساعت میگذارم تا رنگش سفید شود. گندم را البته قبلا تر نمی کنیم. بعد از آن گندم شسته شده و گوشت را به یک دیگ انداخته و تقریباً با 4 لیتر آب میگذاریم که بجوشد. البته گندم را قبلا تر نکرده هم و وقتی که به دیگم اضافه میکنم آب سرد می باشد. وقتی که خوب به جوش آمد حرارت را متوسط می سازیم و اجازه می دهیم که گندم پخته شود به حرارت ملایم. البته بعد از 4 ساعت دوباره 2 لیتر آب دیگه اضافه میکنیم و دوباره اجازه میدیم که بپزد. بعد از 4 ساعت پخته شدن گوشت را از دیگ برمیداریم. کلاً از شروع پخته شدن تا ختم کار ما تقریباً 12 لیتر آب مصرف کردن. بعد از 6 ساعت دوباره 2 لیتر آب دیگر اضافه میکنیم و اجازه میدیم که باز هم بجوشد. البته آب باید جوش باشد. این دستور اصیل و سنتی بر روش شوربازار کابل جان باشد. امتحان کنید، از مزهش سیر نمی شوید. آنقدر خوشمزه است، منتها ویدیو را خوب دقیق و توجه نماید. در وقت پختن گندم هیچ زحمت ندارد. فقط نیم ساعت 1 بار شور میدهیم و میگذاریم که آرام بپزد. زحمتش وقتی که شیره گندم را میکشیم کمی خسته کننده است، اما وقتی که علیم را به این خوشمزگی نوش جان نمایید او هم جبران می شود با اولین لقمه. البته در وقت شیره کشی کمی آب اضافه میکنیم که تا خوب از چلاف صاف رد شود. از تک تک شما ممنونم که وقت گذاشتید، ویدیو را دیدید، لایک کردید و نظرات قشنگتان را نوشتید. همیشه نظرهایتان برای من ارزشمند است و باعث می شود با انگیزه بیشتری ادامه بدهم. حالا می خواهم چند تا از کامنت های قشنگتان را بخوانم و ازتان قدردانی کنم. باز هم سپاس از همراهیتان. سلام و درود خدمت شما کدبانی مهربان. زنده و سلامت باشید.
از حسن نظر و حضور صمیمانه‌تان قلباً ممنون و سپاسگزارم. نوش جانتان. خوشحال شدم از شریک ساختنتان. نام خدا خودتان استعداد حالی دارید. سعادتمند باشید. علیکم سلام. مهربانم. ممنون لطفتان. چشمانتان زیباست. بسیار تشکر. زنده و سلامت. خواهر نازنین، تشکر فراوان و بیپایان از کامنت های ارزشمند و تشویق های همیشگیتان. مهربان هستید. هرچی بگویم باز هم کم گفتم. سبز بمانید. لطف الهی بدرقه راهتان. خواهش میکنم. سپاسگزارم از قدردانی و مهربانیتان. با عزت و سربلند. تشکر. یک دنیا ممنونم از لطفتان. دیر من نستا د مهربانی لپاره. خدای دې تا او ستا کورنۍ ته خوشحالي او روغتیا درکړي. بار دوم شیره را از این تورک سیمی رد میکنم که تا کاملا شیره بیرون شود و پوست جدا شود. ببینید چقدر این شیره صاف و یک دست شده. معلوم دار است که بهترین حلیم تهیه می شود. و گوشت پخته شده را با کم آب مخلوط و میده می کنم و بعد از آن کم شیره اضافه می کنم و دوباره مخلوط می کنم که تا کاملا حل شود. من از برنج استفاده نکردم و از آرد برنج استفاده کردم. البته یک گیلاس آرد برنج را به این شکل با آب تر میکنم و بالای شیره اضافه میکنم. و این مرحله باید زیاد مواظب باشه. مرحله اساس و مهم است که مراقبت زیاد در کار است که زیر علیم نسوزد. خدا نکرده اگر بسوزد زحمت ما عیف می شود. منتها پختن حلیم سنتی و اصیل کم جنجال دارد. 2 ساعت پخته می کنیم. البته مواظب می باشیم و متواتر به هم می زنیم. ببینید قسمی که به ویدیو می بینید من از این دستکش پلاستیکی استفاده کردم که دست ما نسوزد. و همچنان 1 ساعت قبل از آماده شدن 1 قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق چایخوری ایل اضافه می کنیم. این حلیم را خیلی خوش‌طعم و مزه‌دار می سازد. فعلا کاملا پخته شده. به این ظرف ها می کشیم که سرد شود. بعد می توانیم به این روش گرم و کم پخته کرده نوش جان نماییم.
با همین 1 کیلو گندم تقریباً 4.5 کیلو حلیم تهیه شد. دوستان نازنین، می توانیم حلیم را فریزر نماییم تا چندین ماه تازه میماند. به همین روش میپزیم کم روغن، کم شکر و ایل، البته روغن زرد اختیاری می باشد اما مزه حلیم را 10 برابر می سازد. فقط وقتی روغن گرم شد حلیم را اضافه می کنیم و شکر را بالایش اضافه می کنیم و کمی پخته می کنیم که تا شکر کاملا در بین حلیم حل شود و بعد از آن 1 قاشق غذاخوری روغن زرد اضافه می کنیم. البته روغن زرد اختیاری می باشد اما واقعا مزه حلیم را 10 برابر می سازد. اول روغن را جذب میکند. وقتی که کاملا آماده شد به این شکل ببینید به اطراف حلیم روغن دوباره جدا می شود. به به، چی مزه حالی و چقدر حلیم کشدار و خوشمزه شده. دوستان نازنین، واقعا جایتان سبز، حتما امتحان کنید چون ماه رمضان در پیش است. آماده کرده نوش جان نما. هیچ باورم نمیشه. حلیمی که در کارخانه آماده می شود در خانه براحتی و امان مزه وطنی آماده و نوش جان بکنید. با این روش هم با تخم می توانید بپزید اگر دوست داشتید. البته تخمدار هم به روش مثل روش قبلی پخته میشه، البته روغن و شکر به میل خودتان. البته حلیمی که با تخم پخته کردن 400 گرم می باشد که 3 قاشق شکر استفاده کردم و 1 قاشق غذاخوری البته روغن زرد استفاده کردم که به میل خودتان و تقریبا 4 قاشق غذاخوری روغن مایع استفاده کرد. تشکر فراوان از حوصله‌مندی و لطفتان که ویدیو را تا آخر تماشا کردید. در پناه لطف الهی سربلند و پیروز باشید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید
و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از اینکه امتحان کردید خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه‌تان را با ما در میان بگذارید. همانطوری که همیشه مواد لازم را در صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کرده می توانید. خداوند بزرگ نگهدار همه تان تا ویدیوی بعدی.